دوست داری یاد بگیری عکساتو اینجوری ادیت کنی؟ تو 3 سوت بهت یاد میدم چطوری این ادیت خفن رو درست کنی. رفقا سلام، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن. امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. خب بریم که این ادیت خفن رو با هم دیگه یاد بگیریم. من یه تصویری دارم که پس زمینش روشنه. برای اینکه اون ادیت رو بخوام روی این تصویرم ایجاد بکنم باید یه پس زمینه تیره‌ای بهش بدم. خب من سریع این کارو میکنم. اگرم میخوای آموزشش رو ببینی لینکش رو این بالا برات میذارم. خب من اینجا یه پس زمینه سیاه به سوژم دادم. خب بریم سراغ ادامه آموزش. با استفاده از ابزار رکتانگولار مارکی تول که آموزشش هم به تازگی براتون گذاشتم، لینک اینم قرار میدم براتون. ببینید یه تیکه ای از لباس رو انتخاب میکنین و ابزار موو رو انتخاب میکنین. با نگه داشتن کلید آلت میکشونیمش میاره میشه اینجا و کلید آلت رو همینجور نگه میداریم و ازش چند تا کپی درست میکنیم و قسمت های مختلف عکسمون این کپی ها رو پخش میکنیم. خب حالا از منوی فیلتر گزینه Convert for Smart Filter رو بزنید، اوکی کنید. از منوی فیلتر گزینه استایلایز و اکسترود رو انتخاب کنید. سایز رو روی 30 پیکسل و عمق رو روی 70 قرار بدید و تایپ اون رو هم روی بلاکس قرار بدید. بقیه تنظیمات رو هم به همین شکل و اوکی کنید. خب تصویر ما به این شکل در اومد. حالا روی اسمارت فیلتر، روی لایه اسمارت فیلتر کلیک کنید، کنترل آی رو بزنید تا اینورت بشه. حالا با استفاده از ابزار براش و یک براش سافت راند رو انتخاب کنید، هاردنسش رو بالا ببرید و سایزش رو هم به دلخواه تنظیم بکنید و دقت کنید که رنگ فورگراندتون هم سفید باشه. این قسمت هایی رو که میخوام رو براش میزنم. خب رفقا اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما کانال ما رو سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن، یک کامنت هم برامون بذار. ممنونم از نگاهتون.